به نام خالق هستی. 48 قانون قدرت. قانون 31. قبل از اینکه خواندن کتاب را آغاز کنم، از شما دوستان عزیزم درخواستی دارم. لطفاً در صورت امکان ما رو لایک و به دوستان خود معرفی کنید. گزینه‌ها را کنترل و دیگران را وادار کنید که همان کارت‌های مد نظر شما را بازی کنند. داوری: بهترین فریبکاری‌ها آنهایی هستند که طرف مقابل فکر کند شما به او حق انتخاب داده اید. به این ترتیب قربانی احساس می کند که کنترل اوضاع را در دست دارد، اما واقعا نمی‌داند که او فقط یک اسباب بازی است. گزینه‌هایی به افراد بدهید تا هر کدام را که انتخاب می‌کند برای شما مفید باشند. آنها را مجبور کنید بین بد و بدتر یکی را انتخاب کنند، در حالی که هر دو شما را به جایی می‌رساند که می‌خواهید. آنها را در یک چهارراه قرار دهید تا هر جا می‌روند زخمی شوند. رعایت قانون 1. ایوان چهارم که بعدها به ایوان مخوف معروف شد، از ابتدای سلطنت خود مجبور شد با واقعیتی ناخوشایند روبرو شود. کشور به شدت به اصلاحات نیاز داشت، اما او قدرت انجام این کار را نداشت. در این میان بزرگترین مانع برای اعمال قدرت او خانواده اشرافی بویار بود که از طبقه شاهزادگان روسی به شمار می رفتند. آنها بر تمام کشور حکومت می کردند و رعایا از آنها می ترسیدند. در سال 1553 ایوان در 23 سالگی بیمار شد و هنگامی که در بستر بیماری و در حال مرگ بود، از خانواده بویار خواست تا با پسر خود به عنوان سزار جدید بیعت کند. برخی تردید و حتی امتناع کردند. از این رو ایوان متوجه شد که هیچ قدرتی میان خانواده بویار ندارد. او از بیماری جان سالم به در برد، اما هرگز درسی را که آموخته بود فراموش نکرد. بویارها به دنبال نابودی او بودند و در سالهای بعد بسیاری از قدرتمندترین اشراف به سرزمین‌های دشمنان اصلی روسیه، لهستان و لیتوانی مهاجرت و در آنجا توطئه کردند تا سزار را بازگردانند و سرنگون کنند. حتی یکی از دوستان نزدیک ایوان، شاهزاده اندرو، یک دفعه به او پشت کرد. سپس در سال 1564 به لیتوانی پناهنده و قوی ترین دشمن ایوان شد. هنگامی که اندرو ارتش خود را برای حمله بسیج کرد، به نظر می رسید که خانواده سلطنتی بیش از همیشه در خطر بودند. با وجود آمادگی اشراف، پناهنده برای حمله از غرب، حمله تاتارها از شرق و شورش هایی که بویارها در داخل کشور ایجاد می کردند و وسعت روسیه، دفاع از کشور را تبدیل به یک کابوس کرده بود. هر وقت ایوان حمله می کرد، از طرف مقابل آسیب پذیر بود. او فقط در صورت داشتن قدرت مطلق می توانست با این مار چند سر مبارزه کند. ایوان در صبح روز 3 دسامبر 1564 به دنبال راه حلی بود. صبح آن روز شهروندان مسکو با مناظر عجیبی روبرو شدند. صدها سورتمه پر از گنجینه سزار و کل غذای دربار در میان شهر قبل از کرملین بود. آنها در کمال ناباوری شاهد بودند که سزار و درباریانش سوار بر سورتمه ها شدند و شهر را ترک کردند. او بدون هیچ دلیل مشخصی در روستایی در جنوب مسکو ساکن شد. ارتش 1 ماه تمام پایتخت را محاصره کرده بود، زیرا مردم مسکو می ترسیدند که ایوان آنها را تنها بگذارد تا لطمه پسران خونخوار شوند. مغازه ها بسته بودند و آشوبگران هر روز جمع می شدند. سرانجام در 3 ژانویه 1565 نامه ای از سزار دریافت شد، مبنی بر اینکه او دیگر نمی تواند خیانت های بویار را تحمل کند و تصمیم گرفته است یک بار برای همیشه کناره‌گیری کند.
هنگامی که نامه با صدای بلند در ملأ عام خوانده شد، تأثیر تکان دهنده‌ای داشت. بازرگانان و غیر اشراف که بویارها را مقصر تصمیم ایوان می‌دانستند به خیابان‌ها ریختند و اشراف از خشم آنها وحشت داشتند. به زودی گروهی به نمایندگی از کلیسا، شاهزادگان و مردم به روستاهای محل زندگی ایران رفتند و از سزار خواستند تا به خاطر سرزمین مقدس روسیه به سلطنت بازگردد. ایوان به آنها گوش داد، اما نظر خود را تغییر نداد. با این حال پس از چند روز گوش دادن به درماندگی آنها، به رعایای خود دو انتخاب داد: به او اختیار مطلق بدهند تا کشور را آنطور که می‌خواهد بدون دخالت بویارها اداره کند، یا به دنبال رهبری جدید باشد. در مواجهه با انتخاب بین جنگ داخلی و پذیرش قدرت استبدادی، تقریباً تمام اقشار جامعه روسیه به سزار قدرتمند رأی دادند و از ایوان خواستند که برای بازگرداندن نظم به مسکو بازگردد. در فوریه همان سال ایوان با شکوه و احترام کامل به مسکو بازگشت، اما مردم روسیه دیگر نمی توانستند از رفتار ظالمانه او شکایت کنند، زیرا خودشان این قدرت را به او داده بودند. تفسیر: ایوان مخوف با دوراهی وحشتناکی روبرو شد. تسلیم شدن در برابر پسران به ویرانی حتمی منجر می شود، اما جنگ داخلی نوع دیگری از ویرانی را به همراه خواهد داشت. حتی اگر ایوان از چنین جنگی سربلند بیرون بیاید، کشور ویران و تقسیمات آن قوی تر از همیشه می شود. سلاح انتخابی او در گذشته انجام حرکتی جسورانه و تهاجمی بود. با این حال اکنون این نوع حرکت بر ضد او خواهد بود. هرچه او جسورانه تر با دشمنان خود مقابله کند، واکنش‌های او بدتر می شود. نقطه ضعف اصلی نمایش قدرت این است که عصبانیت را برمی‌انگیزد و در نهایت به پاسخی منجر می شود که قدرت شما را می خورد. ایوان که در استفاده از قدرت بسیار خلاق بود، به وضوح دید که تنها راه رسیدن به آن نوع پیروزی که می‌خواست عقب نشینی کاذب است. او کشور را مجبور به تسلیم موقعیت خود نمی‌کرد، بلکه گزینه‌هایی به آن می‌داد: کناره‌گیری خود و هرج و مرج معین یا رسیدن به قدرت مطلق. برای حمایت از حرکت خود او به صراحت اعلام کرد که ترجیح می‌دهد از سلطنت کناره‌گیری کند. او گفت: من رو به مبارزه دعوت کنین و ببینین که چه اتفاقی میفته. هیچ کس او را دعوت به مبارزه نکرد. تنها با کناره‌گیری برای 1 ماه نگاهی اجمالی از کابوس‌هایی را که به دنبال کناره‌گیری او از سلطنت به دنبال داشت به کشور نشان داد. تهاجمات تاتار. جنگ داخلی، ویرانی، در نهایت همه اینها پس از مرگ ایوان در زمان مشکلات به وقوع پیوستند. کناره‌گیری و ناپدید شدن روش‌های کلاسیک کنترل گزینه‌ها هستند. شما این حس را به مردم می‌دهید که چگونه همه چیز بدون شما از هم می‌پاشد. همچنین یک انتخاب به آنها پیشنهاد می‌کنید: من دور می‌مانم و شما متحمل عواقب آن می‌شوید، یا تحت شرایطی که من دیکته می‌کنم و برمیگردم. در این روش کنترل گزینه‌های افراد، آنها گزینه‌ای را انتخاب می‌کنند که به شما قدرت می‌دهد، زیرا جایگزین بسیار ناخوشایند است. شما آنها را به زور و در عین حال به طور مستقیم وادار به انجام کاری می‌کنید. به نظر می‌رسد آنها یک انتخاب دارند. هر زمان که مردم احساس کنند حق انتخاب دارند، خیلی راحت‌تر وارد تله شما می‌شوند. رعایت قانون 2. نینون به عنوان یک اطلسی فرانسوی در قرن 17 دریافت که زندگی او لذت‌های خاصی دارد.
عاشقان او از خانواده سلطنتی و اشراف بودند. به او دستمزد خوبی می‌دادند. او را با هوش و ذکاوت خود سرگرم، نیازهای نفسانی نسبتاً سخت او را برآورده و تقریباً مانند او رفتار می‌کردند. چنین زندگی بی نهایت بر ازدواج برتری داشت. با این حال در سال 1643 مادر نینون به طور ناگهانی درگذشت و او را در 23 سالگی در دنیا کاملا تنها گذاشت. نه خانواده، نه جهیزیه و نه چیزی که بتوان به آن دست زد. نوعی وحشت او را فرا گرفت. وارد صومعه‌ای شد و به عاشقان نامدارش پشت کرد. 1 سال بعد او صومعه را ترک و به لیون نقل مکان کرد. هنگامی که او سرانجام در سال 1648 در پاریس ظاهر شد، عشاق و خواستگاران بیشتر از هر زمان دیگری به در خانه او هجوم آوردند، زیرا او شوخ‌ترین و با روحیه ترین زن اجباری آن زمان بود. با این حال پیروان نینون به سرعت متوجه شدند که او روش قدیمی خود را برای انجام کارها تغییر داده و سیستم جدیدی از گزینه‌ها را راه اندازی کرده است. دوک‌ها، پادشاهان و شاهزادگانی که می‌خواستند هزینه خدمات او را بپردازند می‌توانستند به این کار ادامه دهند، اما دیگر کنترلی در دست نداشتند. آنهایی که نمی‌خواستند همان چیزی باشند که نینون آن را پرداخت کننده می‌خواند، می‌توانستند به گروه بزرگ و رو به رشدی از مردانی بپیوندند که او آنها را قربانی خود می‌خواند. مردانی که اغلب به خاطر دوستی، هوش گزنده، عود نوازیش و همراهی‌های با او از آپارتمانش دیدن کردند. پر جنب و جوش ترین ذهن‌های آن دوره از جمله مویلر، لارو و سن آرموند بود. با این حال قربانیان نیز این امکان را داشتند. او مرتباً از بین آنها یک مورد علاقه انتخاب می کرد، مردی که بدون پرداخت هزینه معشوق او می شد و تا زمانی که می خواست خود را به طور کامل به او رها می کرد. 1 هفته، چند ماه و به ندرت بیشتر. پرداخت کننده نمی توانست مورد علاقه باشد، اما یک شهید تضمینی برای تبدیل شدن به آن نداشت و در واقع می توانست 1 عمر ناامید بماند. برای مثال چارلوان شاعر هرگز از لطف نینون بهره‌مند نشد و در عین حال هرگز از آمدن به دیدارش دست نکشید. او نمیخواست بدون همراهی او کار کند. هنگامی که این سیستم به جامعه مؤدب فرانسوی رسید، نینون مورد خصومت شدید قرار گرفت. برگرداندن او به موقعیت زن دربار، ملکه مادر و دربار او را رسوا کرد. اما در کمال وحشت آنها خواستگاران مرد او را دلسرد نکردند. در واقع فقط تعداد آنها را افزایش داد و میل آنها را تشدید کرد. پرداخت کننده بودن، کمک به نینون برای حفظ سبک زندگی و سالن پرزرق و برق خود، همراهی او در تئاتر و خوابیدن با او هنگام انتخاب باعث افتخار شد. ممتازتر از این قربانیان بودند که از همراهی با او لذت می بردند، بدون اینکه هزینه‌ای پرداخت کند و امید داشتند که روزی مورد علاقه او باشند، هرچند دور. این احتمال برای بسیاری از نجیب زادگان جوان تحریک شد، زیرا این خبر منتشر شد که هیچ یک از جلیقه ها نمی توانند در هنر عشق از نینون پیشی بگیرند. به این ترتیب متأهل و مجرد، پیر و جوان وارد وب او شدند و یکی از 2 گزینه‌ای را که به آنها ارائه شد انتخاب کردند که هر دو او را کاملا راضی می کردند. تفسیر: زندگی یک زن فاحشه دارای قدرت بیشتری از یک زن متأهل بود، اما خطرات آشکاری نیز داشت. مردی که هزینه زن را پرداخت می‌کرد در اصل مالک او بود و تعیین می‌کرد که چه زمانی می‌تواند او را تصاحب کند و چه زمانی بعداً او را رها می‌کند.
با بزرگتر شدن او گزینه‌های او محدود شدند، زیرا مردان کمتری او را انتخاب کردند. برای جلوگیری از یک زندگی فقیرانه او مجبور شد ثروت خود را در جوانی جمع کند. پس طمع افسانه‌ای بارز یک ضرورت عملی را منعکس می کند، اما جذابیت او را نیز کاهش می دهد، زیرا توهم خواستن برای مردان مهم است. مردانی که اگر همسرانشان بیش از حد به پول آنها علاقه داشته باشد، اغلب از خود بیگانه می شوند. پس از آن با بالا رفتن سن او با سرنوشت سختی روبرو شد. نینون از هر نوع دل وابستگی وحشت داشت. او اوایل تسلیم هر رابطه‌ای شده بود و دیگر نمی‌خواست چنین گزینه‌هایی را که دوست نداشت تحمل کند. برنامه‌ای که برای ارتباطاتش طراحی کرده بود هم او را راضی می‌کرد و هم خواستگارانش را راضی نگه می‌داشت، اگرچه پرداخت کنندگان مجبور به پرداخت بودند. این واقعیت که نینون فقط هر زمان که می‌خواست با آنها رابطه جنسی داشت آنقدر هیجان انگیز بود که آنها نمی‌توانستند آن را با سایر فاحشه‌ها تجربه کنند، زیرا او با میل خود را به آنها داد. فداییان با برخورداری از امتیاز عدم پرداخت پول احساس برتری می‌کردند، در حالی که بقیه امیدوار بودند که ممکن است روزی اوج چشمک زدن را تجربه کند. در نهایت نینون هیچ یک از خواستگارانش را به هیچ وجه مجبور به ازدواج نکرد. آنها می‌توانستند هر کسی را که ترجیح می‌دادند انتخاب کنند، آزادی که مقداری غرور مردانه در آنها ایجاد می‌کرد. توانمندسازی افراد برای انتخاب، یا بهتر است بگوییم تصور این که آنها حق انتخاب دارند، امری رایج است، زیرا آنها با کارت هایی که شما می‌خواهید بازی می‌کنند. با این حال گزینه دیگر ایوان مخوف خطرات خاصی داشت و می‌توانست به از دست دادن قدرت او منجر شود. اما نینون موقعیتی را که ایجاد کرده بود که در آن همه گزینه‌ها به نفع او عمل و پول مورد نیاز او را فراهم می‌کردند. سرانجام او قدرت نامحدود را از فداییان گرفت. از این رو او می‌توانست حلقه خود را با گروهی از شیفتگان پر کند، نوعی حرمسرا که عاشقان خود را از میان آنها انتخاب می‌کرد. به علاوه این سیستم بر عاملی مهم متکی بود: احتمال اینکه یک قربانی تبدیل به سوگلی شود. این ایده که ممکن است روزی ثروت، جلال یا ارضای آرزوها بر سر قربانی شما بیفتد آنقدر وسوسه انگیز است که نمیتوان در برابر آن مقاومت کرد و باید در لیست انتخاب‌های شما گنجانده شود. امید هر چند کم باعث می شود افراد مسخره ترین موقعیت ها را بپذیرند، زیرا تمام ویژگی های یک رویا را برایشان دارد. توهم انتخاب همراه با احتمال شانس در آینده ساده لوحان سرسخت را به دامی خوشتر می کشاند. نکات کلیدی در قدرت: کلماتی مانند آزادی و انتخاب قدرتی را تداعی می کند که بسیار بیشتر از منافع واقعی آنهاست. وقتی به گزینه‌های پیش روی خود در بازار، انتخابات و شغل خود به دقت نگاه می کنید، متوجه می شویم که محدودیت‌های زیادی وجود دارند. آنها اغلب در انتخاب بین الف و ب گیر می کنند و در این بین حروف دیگر الفبا در نظر گرفته نمی شوند. با این حال تا زمانی که ستاره به صورت انتخابی کمتر چشمک می زند، به ندرت روی گزینه‌های از دست رفته تمرکز می کنیم. ما انتخاب می کنیم باور کنیم که بازی منصفانه است.
آزادی خودمان را داریم و ترجیح می دهیم زیاد به عمق آزادی که انتخاب می کنیم فکر نکنیم. بیمیلی به کنکاش در کوچکی انتخاب‌هایمان ریشه در این واقعیت دارد که آزادی بیش از حد باعث ایجاد نوعی اضطراب و سردرگمی می شود. عبارت انتخاب‌های نامحدود بسیار امیدوار کننده به نظر می رسد، اما در واقع انتخاب‌های نامحدود ما را فلج می کند و توانایی ما را برای انتخاب تحت شعاع قرار می دهند. انتخاب‌های محدود خیال ما را راحت می کند. این فرصت تقلب را به بسیاری از افراد زیرک می دهد، زیرا کسانی که بین گزینه‌های قبل از انتخاب خود می کنند باورشان سخت است که تحت تاثیر قرار گرفته یا فریب خورده‌اند. در عین حال آنها متوجه نمی شوند که در مواجهه با تحمیل بسیار شدید اراده خود به آنها اجازه می دهید تا حدی آزادی داشته باشند. بنابراین تعیین یک مجموعه محدود از انتخاب‌ها باید همیشه بخشی از برنامه و ترفند شما باشد. ضرب‌المثل میگوید اگر بتونین پرنده‌ای رو مجبور کنین که به میل خود وارد قفس بشه بهتر میخونه. موارد ذیل رایج‌ترین صورت‌های کنترل گزینه‌ها هستند. انتخاب‌ها را رنگ و لعاب بزنید. این ترفند مورد علاقه کیسینجر بود به عنوان وزیر امور خارجه رئیس جمهور. ریچارد نیکسون خود را آگاهتر از رئیسش می‌دانست و معتقد بود که بهترین تصمیم را در بیشتر مواقع می‌گیرد. اما اگر سعی می‌کرد سیاست خود را تعیین کند، احتمالاً نیکسون احساس ناامنی می‌کرد. از این رو کیسینجر برای هر موقعیتی 3 یا 4 گزینه روی میز گذاشت و به گونه‌ای ارائه کرد که همیشه گزینه مد نظرش در مقایسه با سایر گزینه‌ها بهترین راه حل محسوب می‌شد. نیکسون هر بار به دام می‌افتاد، اما هرگز شک نداشت که به جایی می‌رود که کیسینجر می‌خواست. این بهترین راه برای مقابله با یک استاد ناامن است. فرد مقاوم را مجبور کنید. دکتر میلتون اچ اریکسون، یکی از پیشگامان هیپنوتیزم درمانی، در دهه 1950 به سختی بهبود یافت. شاید به نظر می رسید که بیماران او به سرعت بهبود می یابند، اما آمادگی ظاهری آنها برای درمان مقاومت عمیق آنها را تحت شعاع قرار داد. آنها به زودی به عادتهای قدیمی خود بازگشتند. دکتر را سرزنش کردند و دیگر هرگز او را ندیدند. برای جلوگیری از این امر، اریکسون به برخی از بیماران دستور داد که به حالت اولیه خود بازگردند و برای ایجاد احساس بد در آنها به همان اندازه که روز اولی که به مطب آمدند تا به خانه اول خود برگردند کار کند. زمانی که بیماران با این گزینه مواجه شدند، اغلب تصمیم می گرفتند به حالت اولیه خود بازگردند و این دقیقاً همان چیزی بود که اریکسون می خواست. این روش برای کودکان و سایر افراد خوشنیت که دوست دارند برخلاف آنچه شما میگویند عمل کنند بسیار مؤثر است. با اجبار گزینه مخالف آنها را مجبور کنید آنچه را میخواهید انتخاب کند. زمین بازی را تغییر دهید. در دهه 1860 جان دوراکفل تصمیم گرفت حق اختراع نفت را به دست آورد. اگر قصد خرید شرکت‌های نفتی کوچکتر را داشت، دستش را می‌خواندند و با او مقابله می‌کردند. در عوض شرکت‌های راه آهنی را که نفت را حمل می‌کردند خریداری کرد. در این مورد وقتی شرکت خاصی را خرید و با مقاومت آنها مواجه شد، وابستگی آنها را به راه آهن یادآور شد.
سپس او می توانست با امتناع از حمل بار با افزایش کرایه تجارت آنها را خراب کند. راکفل زمین بازی را عوض کرد، به طوری که تنها گزینه‌هایی که تولید کنندگان کوچک نفتی پیش رو داشتند همانی بودند که او در اختیارشان می‌گذاشت. در این روش رقیبان می‌دانند که دستشان بسته است، ولی این مهم نیست، چون در مقابل کسانی به هر قیمتی مقاومت می‌کنند. این روش مؤثر است. گزینه‌هایتان آب بروند. آمبریجو ولاردو، دلال آثار هنری در اواخر قرن 19 در این روش عالی بود. مشتریان برای دیدن برخی از کارهای سزان وارد مغازه شدند. او 3 تابلو را نشان داد، قیمت آنها را ذکر نکرد و وانمود کرد که چرت میزند. بازدید کنندگان بدون تصمیم گیری رفتند، اما معمولا روز بعد برای دیدن دوباره نقاشی ها می آمدند. او این بار آثاری را آورد که جذابیت کمتری داشتند و وانمود کرد که آنها نقاشی هستند. مشتریان گیج به پیشنهادهای جدید نگاه کردند و رفتند تا درباره آنها فکر کنند، اما بعد برگشتند. باز هم همین اتفاق افتاد. او دوباره نقاشی هایی را با کیفیت پایین تر به آنها نشان داد. در نهایت خریداران متوجه شدند که بهتر است به هر چیزی که نشان داده می شود پایبند بمانند، زیرا فردا باید به علامت بدتری حتی با قیمت بالاتر بسنده کنند. یکی دیگر از ترفندها این است که هر بار مشتری تردید می کند و روز بعد می آید، فروشنده قیمت را افزایش می دهد. چنین سیاست مذاکره‌ای برای افرادی که همیشه مردد هستند بسیار مؤثر است، زیرا به این نتیجه می‌رسند که اگر امروز خرید کنند بهتر است تا فردا صبر کنند. مردی ضعیف در لبه پرتگاه افراد ضعیف را میتوان با کنترل انتخاب‌هایشان خیلی راحت‌تر محدود کرد. کاردینال دویت به عنوان دستیار غیررسمی دوک اوران خدمت می‌کرد. دوک به شک و تردید معروف و متقاعد کردن او برای اقدام همیشه دشوار بود. او با تردید روی گزینه‌ها تا آخرین لحظه منتظر ماند تا اطرافیانش را آزار دهد، اما رتز او را پیدا کرد. او تمام خطرات را به صورت اقرارآمیز توصیف کرد تا اینکه دوک متوجه شد به جز یک مورد که رتز اصرار داشت انجام دهد، بقیه راه طولانی و خسته کننده بود. این روش شبیه گزینه‌های رنگامیزی و لعاب است، اما شما باید درباره افراد ضعیف تهاجمی تر باشید، روی احساسات آنها کار و از ترس به عنوان سوختی استفاده کنید که آنها را به حرکت سوق می‌دهد. به آنها دلیل و منطق بدهید، وگرنه همیشه راهی برای دست دادن پیدا می کنند. مشارکت در جرم و جنایت. این تکنیک کلاسیک متخلف است. شما قربانیان خود را به یک نقشه جنایتکارانه جذب و پیوندی از خون و گناه بین خود ایجاد می کنید. آنها در فریب شما شرکت می کنند، مرتکب جنایت می شوند یا فکر می کنند انجام می دهند. داستان سمگیزل را در قانون 3 ببینید و به راحتی دستکاری می شوند. سرژ استافسکی، کلاهبردار بزرگ فرانسوی دهه 1920، آنقدر دولت را درگیر کلاهبرداری های خود کرد که دولت جرأت محاکمه او را نداشت و ترجیح داد او را تنها بگذارد. اغلب عاقلانه است کسی را که در فریبکاری های خود دخالت دهید که در صورت شکست می تواند بیشترین آسیب را به شما وارد کند. مشارکت آنها می تواند ظریف باشد. حتی اشاره‌ای به مشارکت آنها گزینه‌های آنها را محدود و سکوتشان را خریداری می کند.
شاخه‌های دوراهی این ایده با راهپیمایی بدنام ژنرال ویلیام شرمین در جورجیا در طول جنگ داخلی آمریکا نشان داده شد. اگرچه کنفدراسیون‌ها می‌دانستند که شرمین به چه سمتی می‌رود، هرگز نمی‌دانستند که او از سمت چپ یا راست حمله خواهد کرد، زیرا او ارتش خود را به 2 جناح تقسیم کرد و اگر شورشیان از یک جناح عقب نشینی کنند، خود را مقابل جناح دیگر می‌بینند. این یک تکنیک کلاسیک وکیل دادگستری است. وکیل شاهدان را هدایت می کند تا بین 2 توضیح احتمالی یک رویداد تصمیم بگیرند که هر دو حفره‌ای در داستان خود ایجاد می کند. آنها باید به سوالات وکیل پاسخ دهند، اما هرچه میگویند به خودشان آسیب میزنند. کلید این حرکت ضربه زدن سریع است. به قربانی فرصت فکر کردن به یک فرار را ندهید. در حالی که بین شاخه های دوراهی میچرخند، قبر خودشان را میسازند. باید بدانید که در دعوا با حریف خود اغلب نیاز دارید که او را آزار دهید و اگر مشخص شد که شما عامل آن هستید، منتظر ضد حمله و انتقام باشید. با این حال اگر به نظر می رسد که او عامل بدبختیش است، بدون هیچ هیاهویی تسلیم می شود. هنگامی که ایوان مسکو را ترک کرد و به روستایی رفت، شهروندان از او خواستند که برگردد. او با درخواست آنها برای قدرت مطلق موافقت کرد. در سالهای بعد به دلیل وحشتی که در کشور حاکم بود، کمتر از او عصبانی شدند، زیرا به هر حال این قدرت را به او داده بودند. به همین دلیل همیشه بهتر است به قربانیان اجازه دهیم خودشان سم را انتخاب و تا حد امکان دخالت را در صدمات پنهان کنند. تصور: شاخ گاو با کمک هر 2 شاخش شما را به گوشه‌ای می‌کشاند تا نتوانید فرار کنید. او شما را محکم با جفت شاخ خود به دام می‌اندازد، چپ یا راست. پس هر کجا که می‌روید با نوک تیز شاخه‌های آن مواجه می‌شوید و به شما برخورد می‌کند. قدرت، زخم‌ها و هر شر دیگری که انسان‌ها به طور خودجوش و به انتخاب خود به خود وارد می‌کنند، در دراز مدت دردناکتر از آسیب‌هایی هستند که دیگران به آنها وارد می‌کنند. تغییر رویکرد: کنترل گزینه‌ها یک هدف اصلی دارد و آن پنهان کردن خود به عنوان عامل قدرت و ایجاد آسیب است. بنابراین این ترفند برای کسانی که قدرت شکننده‌ای دارند و نمی‌توانند آشکارا بدون برانگیختن سوءظن، خشم و نفرت دیگران عمل کنند بسیار مؤثر است. با وجود این، حتی به عنوان قاعده کلی، به ندرت به عنوان مجری قدرت و اجبار عاقلانه است که آشکارا شناخته شود. در این بین هرچه موقعیت شما قوی‌تر و مطمئن‌تر باشد، توهم دادن به مردم ظریف‌تر و مؤثرتر است. از سوی دیگر گاهی اوقات با محدود کردن انتخاب‌های دیگران خود را محدود می‌کنید. موقعیت‌هایی به نفع شما وجود دارند که آزادی عمل زیادی به رقیب شما می‌دهند و با تماشای عملکرد آنها می‌توانید فرصت‌های خوبی برای جاسوسی، جمع‌آوری اطلاعات، نقشه‌کشی و فریب به دست آورید. جیمز ریچارد، بانکدار قرن 19 این رویکرد را دوست داشت و احساس می‌کرد که اگر بخواهد حرکات مخالفان خود را کنترل کند، فرصت نظارت بر عملکرد آنها و تحریزی یک برنامه مؤثرتر را از دست خواهد داد. از این رو هرچه در کوتاه مدت آزادی بیشتری به آنها بدهد، در دراز مدت قوی‌تر می‌تواند با آنها مقابله کند. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر
سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.